اون هالتر رو بذار زمین. داری وقت تو با جلو بازو زدن تلف میکنی. فکر میکنی دخترها دنبال بازوی 45 سانتی یا سیکس پکن؟ سخت در اشتباهی رفیق. اون چیزی که فکر میکنی نیست. بیا علمی حرف بزنیم. طبق تحقیقات روانشناسی تکاملی، جذابترین عضله مردانه از دید خانمها اونی نیست که لختش کنی تا دیده بشه. اونیه که وقتی پیرهنت تنته داد میزنه من قدرتمندم. ساعد، بله ساعد. اصطلاحش رو شنیدی؟ The Rolled Up Sleeves Effect. وقتی آستینت رو تا میزنی و اون رگ‌های ساعد میزنه بیرون، توی ناخودآگاه جنس مخالف سیگنال امنیت و تسلط روشن میشه. این یعنی قدرت واقعی. سیکس پک نشونه رژیمه، ولی ساعد قوی نشونه کار و قدرته. ولی تو چی کار میکنی؟ همش از بند لیفت استفاده میکنی و مچت مثل ساقه کرفس مونده. همین امروز استراتژی رو عوض کن. شماره 1، بند لیفت رو بنداز دور. بذار پنجهات فشار رو تحمل کنن. شماره 2، دد هنگز. آخر تمرینت از میله بارفیکس آویزون شو تا جایی که دستات بی‌حس بشه. این حرکت ساعدت رو منفجر میکنه و رکات رو مثل شلنگ آتش نشانی برجسته میکنه. و شماره 3، فارمرز واک. سنگین ترین دمبل باشگاه رو بردار و راه برو. ساده است ولی معجزه میکنه. ببین، بازو و سینه رو همه دارن، ولی یه ساعد رگدار و ضخیم، این امضای یه مرد واقعیه که لباس پوشیدن هم نمیتونه پنهانش کنه. آستینت رو بزن بالا و برو بسازش. همین الان شروع کن.